میخوام ازتون امروز یک سوال خیلی مهم بپرسم. همه ما میدونیم که اخلاقیات میگه دروغ گفتن کار بدیه. حالا زمانی رو تصور کنید که یه نفر اومده و یه اسلحه گذاشته روی سرتون و فقط گفتن یک دروغ کوچیک یا فرقی نمیکنه بزرگ میتونه جون شما رو نجات بده. آیا به نظرتون اون زمان هم بازم دروغ گفتن بده؟ آیا حاضر هستین به خاطر اخلاقیات جونتون رو از دست بدین اما دروغ نگین؟ دوستان خوبم سلام، من دکتر فرزانه بخشیان هستم و اینجا کانال موفقیتی به نام زندگی. ویدیوها هم حاصل تجربیات واقعی من در زندگی و هم تحقیقاتم در بین منابع معتبر خارجی هستند. پس اگر هنوز به جمع دوستان ما نپیوستین ازتون دعوت میکنم کانال رو ساب کنید، زنگوله رو بزنید و همین الان از همراهان همیشگی ما باشید. ویدیوی کوتاه امروز رو میخوام بر اساس خلاصه از کتاب مسخ نوشته فرانتس کافکا ارائه کنم. کتابی که در اون سرگذشت مردی رو روایت میکنه به اسم گریگور که یک روز صبح که از خواب بیدار میشه به صورت غیر قابل توضیح و عجیبی تبدیل شده به یک سوسک بزرگ. مردی که تا قبل از اون روز که مسخ بشه آدمی بوده که بسیار آدم مهربان و فداکاری بوده و نانآور خانواده‌اش محسوب می شده، یعنی که بار زندگی و مشکلات بقیه رو به دوش می کشیده. آدمی بوده با از خودگذشتگی های زیاد، پایبندی به اخلاقیات که زندگی و خوشحالی خودش رو تا اون روز قربانی خوشحالی و زندگی بقیه اعضای خانواده‌اش میکنه. اما یک روز صبح که بلند میشه میبینه که تبدیل شده به یک حشره بزرگ و از اون روز تغییرات زیادی در زندگیش آغاز میشه. در نگاه اول شاید خیلی مسخره به نظر برسه که یک انسان بخواد تبدیل بشه به یک سوسک و شاید اول بگیم ماجرای مسخره‌ای هستش. اما این کتاب به جرئت میشه گفتش یکی از شاهکارهای ادبیات مربوط به قرن 19 اگر اشتباه نکنم که اومده و در دل خودش بزرگترین مسائل روانشناسی رو پنهان کرده. کتابی که از قرن 19 تا الان همچنان تازگی خودش رو در صدر ادبیات جهان حفظ کرده. مردی که میاد و توی کتاب تبدیل میشه به سوسک همون اوایلی که این اتفاق براش میفته و مسخ میشه به خاطر میاره که قبل از این جریان چقدر خانواده‌اش بهش احترام میذاشتن و چقدر دوستش داشتن یا لااقل اون فکر میکرده که اونها اون رو دوست دارن. اما از زمانی که دیگه گریگور تبدیل میشه به سوسک و نمیتونه بره سر کار و نمیتونه پولی برای خانواده در بیاره، این میشه اولین جرقه تغییر رفتار خانواده نسبت بهش، چون اونا مجبور شدن که خودشون برن سر کار و برای زندگیشون و معاششون زحمت بکشن و دیگه گریگوری نبوده که بخواد برای اونها پولی به دست بیاره. پس این میشه اولین جرقه تغییر رفتار خانواده گریگور نسبت بهش. جایی که فرانتس کافکا به روشنی نشون میده که حتی باید انتظار تغییر رو از نزدیکترین عزیزان و اطرافیانت هم در زندگی داشته باشی. دلیل دوم تغییر رفتار خانواده‌اش ترس بوده، یعنی وجود یک حشره بزرگ در خونه. ترسی که به سرعت جای خودش رو به نفرت میده و کسانی که تا قبل از اون روز گریگور حاضر بوده جون خودش رو برای اونها قربانی کنه و از تمام خواسته های خودش میگذشته و به خاطر اخلاق و پایبندی به اخلاقیات زندگی خودش و خوشحالی خودش رو فدای اونها کرده بوده، الان دیگه به جایی رسیده بودن که حتی حاضر نبودن بهش نگاه کنن، با اینکه باور داشتن که این حشره همون
گریگوره. یعنی اینطوری نبودی که ندونن اون چیه و تعجب کنن. متوجه شده بودن، باور کرده بودن که این اتفاق افتاده و این گریگور همون سوسکیه که الان توی خونه هستش. یک سوسک بزرگ. ولی حس عشقی که قبل از اون جریان گریگور فکر میکرده خانواده‌اش نسبت بهش دارن، اول تبدیل میشه به ترس و بعد در نهایت نفرت، تا حدی که خیلی از اوقات خانواده‌شون رو با چوب میزدن تا حتی اون رو از خودشون دور کنن. و زمانی پیش میادش که پدر گریگور اصلا برای دور کردن اون از خودش یک سیب رو به سمتش پرتاب میکنه، سیبی که در بدنش گیر میکنه و بعد در نهایت در ادامه ماجرا منجر به مرگش میشه. گریگور با اونها حرف میزده و فکر میکرده که داره با زبان انسان صحبت میکنه، اما اونها نمیفهمیدن که چی میگه. و اینجاست که کافکا نشون میده که گاهی اوقات اینکه آدم‌ها چیزی رو نمیفهمن یا براشون عجیبه لزوماً معنیش برای نیستش که اون چیز بدیه. فقط اونا متوجهش نمیشن، اما این باعث میشه که از اون چیز ناشناخته دور بشن و اون رو طرد کنن. کاری که خانواده گریگور باش میکنن. و همون رفتاری هستش که در جامعه با افرادی که درک نمیشن انجام میشه. اونها رو از خودمون دور میکنیم یا طردشون میکنیم. من چند وقت پیش داشتم یک سخنرانی جالبی رو از خانم دولارس کنن نگاه میکردم. یک حرف خیلی جالبی ایشون زدن و گفتن که به نظر من شاید نیمی از افرادی که در بیمارستان‌های روانی بستری میشن به عنوان بیمار روانی اصلا نباید اونجا باشن. شاید که اونها چیزهایی رو میبینن و درک میکنن که عوام جامعه نمیبینن و فقط به خاطر این متفاوت بودنه و درک نشدن از طرف جامعه است که عموم جامعه فکر میکنن که اینا یه مشکلی دارن و چون با خودشون فرق میکنن و چیزهایی که اونا میبینن یا درک میکنن رو جامعه درک نمیکنه، اونها رو طرد میکنن و میفرستنشون به بیمارستان روانی. به نظرم حرف قشنگی بود، خیلی بهش فکر کردم. و اینکه چرا اصلا کافکا میاد و از نماد سوسک استفاده میکنه در کتابش، دلیلش این هستش که سوسک یکی از منفورترین چیزها در ذهن انسانه و میخواد نشون بده که وقتی فردی از نظر جامعه منفور واقع میشه، چطور اونها اون رو از خودشون طرد میکنن یا دور میکنن. کسی که ممکنه قبل از اون یک فرد عادی به حساب بیاد، اما وقتی که از نظر جامعه منفور به شمار میاد دیگه حسابی طرد و تنها میشه. گریگور فردی بوده که قبل از اون ماجرا به شدت به خاطر اخلاقیات تحت فشار بوده، یعنی خودش رو مدام تحت فشار قرار میداده از هر لحاظی به خاطر پایبندی به اخلاقیات. زندگی خودش رو قربانی خانواده‌اش کرده بوده و فکر میکرده که احترامی که اونها بهش میذارن به خاطر این محبت است، به خاطر که اونها درک میکنن که گریگور زیر چه فشاری و خودش رو به خاطر اونا تو این وضعیت قرار داده. اما وقتی که این اتفاق میفته متوجه میشه که اونها فقط به چشم پول بهش نگاه میکردن و حتی جامعه هم اون رو فقط به عنوان یک چرخدنده از کارخونه بزرگ زندگی میدیده. نکاتی بسیار قابل تأمل. ژان پل سارتر یک فیلسوف معروف فرانسویه. ایشون معتقدی که میگه اکثر ما آدم‌ها زندگی خودمون رو بر اساس نگاهی که جامعه به ما داره تعریف میکنیم و ارزش خودمون رو فقط به اندازه مفید بودنمون برای جامعه و برای خانوادهمون در نظر میگیریم. یعنی حتی خودمون رو به اندازه ارزشمند میدونیم که بتونیم برای جامعه مفید باشیم. داستان گریگور جلو میره و به جای میرسه که در نهایت گریگور به خاطر همون سیبی که در بدنش مونده بوده میمیره. و بعد اتفاق عجیبی که میفته اینه که بعد از مرگ گریگور خانواده اون نه تنها ناراحت نمیشن بلکه اصلا خوشحال میشن، چون احساس آزادی میکنن، احساس میکنن که باری از روی دوششون برداشته شده. و این واقعا یکی از مهمترین پیام‌های این داستانه که وقتی که نباشید
عزیزانتون خیلی زود به نبودنتون عادت میکنن و زندگی بعد از شما همچنان در جریانه. نهایتاً 1 یا 2 سال در بهترین حالتش شما هنوز هم در خاطره اطرافیانتون هستید و اونها یاد شما رو گرامی میدونن و بعد به دست فراموشی سپرده میشید. و خیلی غم انگیزه که 70-80% از ماها در کل عمرمون این رو متوجه نمیشیم و مدام در تلاشیم که خودمون رو قربانی بقیه بکنیم، که برای بقیه زندگی کنیم، بقیه‌ای که وقتی نباشیم بر اساس قانون طبیعی زندگی ما رو خیلی زود به دست فراموشی میسپارن. مدام خودمون رو قربانی اخلاقیات میدونیم، حاضریم خودمون رو برای بقیه فدا کنیم، از زندگی و خوشی خودمون هیچی نمیفهمیم و زمانی که به مرگ نزدیک میشیم تازه میفهمیم که چقدر کم برای خودمون زندگی کردیم. قابل تأمله. در نهایت این داستان با 3 پیام مهم از طرف کافکا به پایان میرسه. اول اینکه بعضی‌ها خوبن نه به خاطری که خوبی رو ارزشمند میدونن، خوبن چون این خوب بودنه نسبت به شما به نفعشونه. مثل گریگور. و زمانی که دیگه گریگور نتونست برای اونها خرجی فراهم کنه و دیگه مفید نبود، شد یک موجود بی‌ارزش که از چشم خانواده‌اش افتاد. پس خوب بودن بقیه با شما همیشه به معنی نیستش که اونها خوبن چون این خوب بودن به نفعشونه. مورد دوم اینه که خوب بودن بیش از حد و پایبندی زیادی به اخلاقیات یک جانبه فقط از طرف شما باعث میشه از یک جایی به بعد دیگه اصلا اون خوبیه در نظر گرفته نشه، تبدیل بشه به وظیفه‌ای که در اون شما خودتون رو بی‌ارزش میدونید و قربانی میکنید. و مورد سوم این که انسان‌ها هر چقدر هم که خوب و مهربان باشن باز هم ممکنه که در شرایط سخت رفتارهای خیلی غیر قابل انتظاری ارائه کنن. چیزهایی که اصلا برای شما باور کردنی نیست. چیزی که داستان مسخ داره به ما میگه. مسخ یک داستان خیلی قدیمی مربوط به قرن 19 هستش، اما داره به ما میگه که اخلاقیات تا زمانی در جامعه ارزشمنده که برای افراد منفعت داشته باشه. زمانی که دیگه منفعتی نداشته باشه پایبندی به اخلاقیات تمام میشه.